Kine düşünüp durur. عشق
خدا یک دو سه اگر عشق میریزی با نیت بریز، اگر به سینت میزنی امشب با نیت بریز. امشب اونایی که روی تخت یاریسون خوابیدن رو یاد کن. امشب اونایی که رفتن زیر خرمان با خاک رو یاد کن. همه پدر مادرها، همه خواهر برادرها، همه اونایی که یه جاسه گفتن الان زیر خروارها خوابیدن، همه رو یاد کن داداش. آخرین یاد فقط نیت فرض باشه.
لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا صدا زنیا لبیک یا لبیک یا eşçiler sesle لبیک یا حسین لبیک یا Kine düşünüp boşa şu gelen ağzı